این بار یه کار دیگه میکنیم. این بار سرعت گردش زمین به دور خودش رو افزایش میدیم، یعنی طول روز رو کاهش میدیم. احتمالاً زمین دچار فروپاشی بشه، پس باید این کار رو خیلی با احتیاط انجام بدیم. سرعت رو من کم میکنم. اینم گرافای وضعیت نرمال زمین. خب این بار میام طول روز رو کمش میکنم، کم کم طول روز رو کوتاهش میکنم. یعنی الان در یک روز عادی ما عملا این زمین 2 بار دور خودش میچرخه. خب به نصف تقریبا رسید. حالا این با این افزایش سرعت زمین دور خودش تو بلند مدت ببینیم چه اتفاقی میفته. خب زمین داره دور خودش میچرخه. وضعیت دمایی یه مقدار نوسان داره ولی تغییر خیلی حادی من روش نمیبینم. بیشتر نگرانی من از فروپاشی زمینه، یعنی جرم شروع میکنه از دست دادن احتمالا با سرعت بالا وقتی میچرخه. خب این وضعیت زمینه. حالا یه مقدار یخبندان ما تو این جا داریم میبینیم. فشار اتمسفری مقدار افزایش پیدا کرده، سرعت 2 برابره و اقیانوس ها یه مقدار میبینی ارتفاع اقیانوس به خاطر گردش سرعت بالای زمین، عمق اقیانوس ها در واقع اینا موجا و سونامیایی که ایجاد میشه، مقدار ارتفاع آبمون بیشتر شده، یخامون خیلی تغییر نکرده. خب بازم من میرم سرعت رو خیلی با احتیاط بیشتر میکنم. میام اینجا کم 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 که اگر فروپاشی شد ما بتونیم ببینیم این صحنه رو. الان سرعت زمین دور خودش 3 برابر شد، یعنی طول روز رو 1/3 کردیم. توی یه روز داره 3 دور خودش میچرخه و ببینیم الان اوضاع چجوری میشه. سرعت شبیه سازی رو من یه ذره بیشتر میکنم. حدس خودم اینه که جرم از دست بده، چون این کارو من قبلا امتحان کردم و احتمالاً اقیانوسامون بیان مرکز زمین رو خط استوا جمع بشن. خب با گذر زمان دمامون یه ذره داره تغییر میکنه، ولی خب حالا تغییر اونقدر عجیب نیست. نقاط سرد خاصی اینجا من دارم اینم شکل میگیره و فشار اتمسفر رو میبینیم. ارتفاع اقیانوس همون داره بیشتر میشه، موجای آبیه که رو زمین داره شکل میگیره و یواش یواش میبینی آبا داره به سمت مرکز زمین جمع میشه. اینجا میبینیم ارتفاع عمق آبامون داره بیشتر و بیشتر میشه به خاطر سرعت بالا. آبا داره تو مرکز زمین جمع میشه. خب من باز هم سرعت زمین رو یه ذره بیشتر کنم، خیلی با احتیاط. خب الان زمین 5 برابر حالت عادیش قراره بچرخه. سرعتش 5 برابر شد. من یه ذره شبیه سازی رو سریعتر میکنم. حواسمون به این قسمت جرم زمین هست که جرم از دست میده و این ورم که اقیانوسامو میبینیم داره ارتفاعشون بیشتر میشه، موجای خیلی شدیدی داره سطح زمین ایجاد میشه. خب فشار اتمسفر بیشتر، میبینید آب داره میاد
بیشتر در قسمت استوا تو مرکز خط زمین داره جمع میشه. ارتفاع آب 11 کیلومتر و تو این نقشه بالا هم این دیده میشه. میبینید اینجا اتفاقی که افتاد، سرعت 5 برابر شد. اینجا قاره آفریقا، تمام این آمریکای مرکزی، اینا همه رفتن زیر آب. یعنی با افزایش سرعت 5 برابری یه سری قاره هامون، یه سری کشورها از بین رفتن همشون زیر آب. تمام این مرکز زمین شد آب و آبای اطراف. بریم ببینیم اوضاع ایران چی جوریه. اینجا هم داره یه سری دریاچه تشکیل میشه، ولی کم کم این آبام احتمالاً تخلیه بشن به سمت مرکز زمین. خب من سرعت رو بیشتر دارم میکنم، شبیه سازی رو. ببینیم تو بلند مدت چی میشه. فعلا زمین پابرجا مونده، ولی آبها همه جمع شدن مرکز زمین. وضعیت حیات. خب تا همینجا ما 20 خورده درصد از ساکنین زمین رو از دست دادیم. وضعیت حیات جالب نیست و باز هم من برم سرعت گردشش دور خودش رو بیشتر کنم با شبیه سازی کند. خب من بازم نصف میکنم، یعنی سرعت رو 2 برابر کردم. زمین تقریبا تو یه روز 10 دور داره دور خودش میچرخه و یه ذره شبیه سازی رو سریعتر کنم. جرم زمین و حواسم هست ببینم کی جرم از دست میده. این بالا میبینید دیگه کامل تمام آبهای دنیا جمع شدن روی این خط استوا و همه آبها اینجا متمرکز شدن به خاطر سرعت بالای گردش. اینجا عمق اقیانوسیمون تا 14 تا 15 کیلومتر رفت بالا، یعنی آبهایی که کل زمین جمع شد مرکز زمین و در واقع موجهای خیلی بزرگی داره ایجاد میکنه. وضعیت حیات رو احتمالاً باز هم کاهش میده و سرعت رو بیشتر میکنم ببینیم چی میشه. خب تا اینجا حداقلش زمین پابرجا مونده، ولی نقشه زمین رو ببینید. کل این مرکز زمین آبه، یعنی کل آبها جمع شدن اطراف خط استوا. اینجا رو ببینیم کاملا مشخص. خب ما یه ذره دیگه پیشروی میکنیم. طول روز رو خیلی با احتیاط کم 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 کوتاه‌تر میکنیم. ببینیم کجا فروپاشی انجام میشه. خب الان میتونیم بگیم سرعت زمین مثلا تقریبا 20 برابر دور خودش شده. جرم زمین همچنان هست، ولی تو شکل این بالا کاملا مشخصه که تمام آبها رو خط استوا جمع شدن. ارتفاع اقیانوسیمون تا 20 کیلومتر رفته و من خورد این رو افزایش میدم. باز هم خب یه اتفاقی افتاد. آره زمین میبینید داره جرم از دست میده به خاطر سرعت بالا، دچار فروپاشی داره میشه و این سمت میبینیم که فشار اتمسفرمون یهو تا 214 رفت بالا. روی این نقشه میبینید قسمت ارتفاعاتمون داریم جرم از دست میدیم. دمای سطح یهو تا 3000 درجه رفت بالا به خاطر اون فروپاشیه که داره انجام میشه و اینجا تو شکل میبینید که داره زمین جرم از دست میده.
خود زمینم که وضعیتش مشخصه. من سرعت شبیه سازی رو کم میکنم که این صحنه رو ببینیم. پس سرعت زمین رو الان ما 20 برابر کردیم. دیگه نیروی گریز از مرکز به حدی رسید که گرانش زمین نتونست نگه داره و میبینیم اینجا دمای متوسط زمین داره میره بالا و جرم زمین داره کم میشه. به شدت دمای متوسط داره میره بالا. اتفاقات عجیب و غریبی داره میفته. این وضعیت زمینه. دمای متوسط زمین 7000 درجه. جرم زمین تا یه حدی، حالا یه 10-12 هزارمی فعلا از دست داده. من سرعت رو بیشتر میکنم ببینم اوضاع چجوری میشه. دمای زمین تا 10,000 درجه رفت بالا. 20 با سرعت 20 برابر داره دور خودش میچرخه. آیا زمین خواهد موند یا خیر؟ خب این در همین حین که داره نابود میشه و اینجا شما میبینید دمای سطح. من خیلی با احتیاط بازم سرعت چرخش رو بیشتر میکنم و فکر کنم داره به انهدام کامل میرسه. ببینیم کجا نقطه فروپاشیشه. الان سرعت زمین تقریبا 30 برابر حالت عادیشه. این وضعیت زمینه، وضعیت گرمایی و جرم زمین میبینید همینطور داره کمتر و کمتر میشه. یه ذره من کمکش کنم. سرعت زمین رو بیشتر میکنم. فکر کنم داره فروپاشی میکنه چون کنترلش هم از دست من خارج شده. میبینید به شدت داره جرم از دست میده. من اینجا استوب کنم. جرم زمین نصف شد. این وضعیت دمایی زمینه و بله این تا چند لحظه دیگه از دست خواهد رفت زمین. خب پس ما یه راه دیگه برای نابود کردن زمین امروز یاد گرفتیم که سرعت گردش زمین دور خودشو افزایش بدیم. جرم زمین کمتر از نصف شده. دما رو ببینید، یک طرف زمین به شدت بالاه، ارتفاعات زمین به شدت متغیر، فشار اتمسفر خیلی بالا و آب سطح زمین از دست رفته تقریبا دیگه. یعنی از تقریبا 20 خورده کیلومتر عمق اقیانوسامون به 47,000 سانتی متر رسیده، یعنی 475 متر زیر 1 کیلومتر. ببینم میذاره بازم سرعت رو من افزایش بدم و با افزایش سرعت اوضاع خرابتر شد. جرم زمین
طول روز رو خیلی کمتر کردم. ببینیم حالا چی میشه با سرعت پایین. بله زمین متلاشی شد. خب پس اینم یه راه دیگه. جرم زمین تقریبا میبینید به 2% رسید. دما 14,000 درجه و چیزی نمون دیگه عملا زمین. خیلی خوب، ممنون که این ویدیو رو هم دیدید. خسته نباشید تا ویدیو دیگه. خدا نگهدار. I think the girls with their nails done now. Girls with their